به فصل دوم خرس نجات دهنده خوش آمدید. امروز آقا توی همونجوری که توی قسمت قبلی دیدید حالا هرچی دیدید ما به اینجا وارد شدیم. دقیقا ما اومدیم توی اینجا زنبور آقا رو شکست دادیم. مامان زنبور رو شکست دادیم ولی من خودمون یارو رو شکست بدیم و ما در پیش بینی هستیم. یعنی من در این حد بدبختم. ببینید دوستان، متانت و ملایت. الله اکبر. یعنی بیفتم علی زمین دیگه بعد حکم مرگ داره. بنازم حالا کدوم طرفی باید بریم؟ و این طرف زنجیر سلیمان. چیه؟ چرا صفحه برعکس شد؟ نکنه باید کل تصفیه برعکس شد. چی بابا؟ برو بینیم بابا. خودی چه چیزایی میزنه؟ نکنه باید اینجوریش بزنم. اینو میشکنه؟ میگه چی؟ اون میخوره به خوده. هم میاد باید میگه اوه میگه چی داری میگه خودا رفت کنید قبول نیست. نامرد قبول نیست. نامردیه. در حق من نامردی کردی. در حق من نامردیه. مردم. از اون ارتفاع هم بیفتی میمیری دیگه. منطقه آقا برو تو گیم. اینم بچه کدوم ملی سلامت شدی اومدی بالا. وقتی مثل سطولاتی اگه سطولاتی دوست اونا لاتی واسه ما شکیرات یوشه اینجوریه. آره اینجوریه. آره دیگه اینجوریه. برو باید بریم با همه اینجوری. برو من اول میدی؟ حتی که من اول میدی بابا این دستیاره مسخره با خود مسخره. کمک آقای خیلی داره بد منو میخواد بکشا. میگه یه بار جستی ملخک، دو بار جستی ملخک، دفعه سوم زیر دستم ملخک. من ملخکم. آقا بابا این دیگه نامردیه. صفم کج شده نمیدونم چی کار میکنم. بابا من چی اینجا رو خالی کنم؟ چونه خودم چه پرت کنم پایی. دوستان عزیز خودکشی پاها خودکش خودکفا بیا پرتش کن اون چیتو بلو بری دیگه اینجوری ها. اینجوری این دفعه من رئیسم تو رئیس نیستی. این دفعه من رئیسم فهمیدی؟ بابا این خیلی سخته. من اعصاب دارم نابود میشم از دست این. الله اکبر. اول اینا رو میکنم. چرا همیشه این که باروارونه است؟ مثلا اینو پرت میشم میره آسمون. ما میشکرد باید توی تو زمین نکنیم. هی بچه ها بیا بینم اینجوریه ها. الان میگه اینجوریه ها. آره همینه که هست. بیا دوبار من رو میزنی. الان یه جون اضافه میگیرم اینم پرتت میکنم. آره با زنبوراش الان میاد بالا. همه زنبوراشو میده به من. یه دونه از زنبوراش دمیج هم خدا داشت الان تو یه پرت کنی من دمیج میکنم قشنگ. یه جون کلن من بیچارم. یه جون برام مونده بابا. زنبوراشو همش میره واسه ما میاره و یه جوری اینو بکشم. نمیدونم چجوری ولی یه جوری هر جوری شده با اینو بزنم. اول مثلا میشه ببین من دیدم که به یکی رسید میرم اونو بردم. حالا شد دوتا خطرات شد بازی. الان شد یکی. الان باید برم خود کفا ها. همینه شد. همینه تو بود داری بابا این خیلی دیگه سخته.
سلام. خیلی آقا سخته. خدا نمیشه به خدا. به خدا نمیشه. اینا وضعیت بده. کثیفه زشته. ببین دیگه باید حواسم بهش باشه. الان میره پرت کنه چیزی. ببین باید الان خود چپا باشی. من خود جدابم. بیا اونجا. ببین این چپ اومد میذارم بهش. باید بیاد اینجا. وقتی که بیاد اینجا ما اینجوری میتونیم با 2 تا ضربه کلا 2 تا ضربه. ببینید بابا خیلی داره بیشتر میشه 2 تا ضربه. برو پایین دیگه. خودم بچه ببینید چقدر سخته. فکر نکنید از ظاهری که دید شما خیلی راحته ولی بازی کنید میفهمید چقدر دهن سرویس کنه. حالا من 100 سال دارم این بازی رو انجام میدم یکم برام عادی شده این چیزا. نگاه بابا مردی که خود صفا خود دوست کافیه دار بود حرفم. ببین هر جایی که میره باید بری جلوش. مثلا یه رفت اینجا ما باید بریم اینجا. ببین بعد این واسه کتک چاری میاد اینجا. بعد ما 2 تا ضربه میزنیم پرت بدو مثل فلاش مثل سیلی دو اینا رو ضربه میزنیم. وای نیستیم این داره میچرخه دیگه. ما هم میریم اینجا این که پرت میکنه اینا رو میزنیم. دوستا خوب دارم میام. اگه ببین اینو پرت میکنه این به سمتش اینو میزنیم به سمتش اینو بخور به سمتش خبر تکر اگه من با همه اینا رو الان با هم پاس بدم اومد دنبالا دونمون آن جاکی جادو خدا نمیدونی من چه حیوانی هم مردی که پرت شد پرواز میکنه. نه من نمیخوام. نه بای حاجی الان میترشه اینجا. خب ما نترکیم خانم چی میگه؟ حسل نرم با ولم کن. میگه تو شهر من نجات دادی و اینو قبلا من اینو خونده بودم تو ویدیو خیلی سال پیشم که پاک کردم. تمام شد. چی شد؟ هلیکوپتر سلام. سلام دوستان اگه از این ویدیو خوشتون اومد بذار ببینم لایک کجاست. حالا ولش کن. اگه از این ویدیو خوشتون اومد بذار لایک اینجاست فکر کنم. اگه از این ویدیو خوشتان آمد لایک کدومه؟ ایناش هلیکوپتر. دوستان اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنید. هورا بازی رو تمام کردیم. چی میشه الان؟ BAEB چی شد الان؟ بچه بگم تو تای ویدیو 3 ساعت اینجا هلیکوپتر با امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه و دوستان امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا یه ویدیو دیگه بود بای. ببینید چی شده. جشن تولده بندری بزن. ولی ما یادتون باشه دهنمون سرویس شد برای بازی. حاجی الان چیه مجانی به من میدن؟ شیر مجانی داشت میتونم لباس کنم. الان نمیدونم. ملکه بزرگ بله اینه. خود کفایی ما دیگه. ما اینجا خود کفایی. خود کفا زیر کف. دوستان اینم اگه این چیه؟ نه بابا دوستان اگه دوست دارید بازی این موشا رو برم و بازی کامپیوتری رو برم و خونه اون مرده که اون پشته که دستگاه دیجیتال داره اون بازیه براتون برم لایک بکنید ما رو دنبال بکنید ما رو حمایت کنید توی کامنت ها بنویسید چه بازی
برای موبایل یه بازی به من معرفی کنید. من هر جور که شده اون بازی رو نصب میکنم و میرم براتون دیگه، میرم انجامش میدم. حالا تا یه ویدیو دیگه، خدافظ.